سلام دوستان عزیز، به کانال من خوش اومدید. من ملودی هستم و در زمینه‌های مختلف هنری فعالیت دارم. چنانچه به این محتوا علاقه داری لطفاً کلید سابسکرایب یا مشترک شدن رو بزن و زنگوله کنار اونم فعال کن تا هر زمان ویدیوی جدیدی گذاشتم از آن مطلع بشی. برای پخت این شیرینی لطیفه فوق‌العاده خوشمزه و خوشبافت همراه من باشید تا انتهای ویدیو تا تمام نکات اصولی پخت این شیرینی رو با دستور قنادهای معروف بشنوید و ببینید. یه دونش از وسط برش میزنم تا ببینید چقدر کاملا ترد و خوشبافته و فوق‌العاده سبک و خوشمزه. مواد لازم: آرد سفید قنادی یا آرد 0 50 گرم، نشاسته ذرت 15 گرم، 1/2 قاشق چایخوری بیکینگ پودر و 1/4 قاشق چایخوری وانیل و مقداری پودر پسته و تخم مرغ 2 عدد که وزنشون با پوست معادل 60 گرم بود. هر کدومشون نیاز خواهیم داشت. شکر دانه ریز یا شکر آسیاب شده 50 گرم. شما میتونید با توجه به ابعاد سینی مصرفیتون این مواد رو نیم برابر یا 2 برابر کنید. ابتدا با آماده سازی مواد شروع میکنم که شکر رو همون لحظه آسیاب میکنیم، چون وقتی از قبل شکر رو میزنیم بر اثر زمان و رطوبت هوا ممکنه این دانه ها به همدیگه بچسبن. پس چند پاس ما سرعت زیاد و چند پاس سرعت کم میزنم و مطمئن میشم تا شکرها کاملا آسیاب شدن. حتما این مرحله رو باید انجام بدیم، چون حل شدن مواد در سایر مواد به خاطر مدت کوتاهی که داره کاملا ضروری هستش. خب وانیلم رو اضافه میکنم به شکرم و یه گوشه قرارش میدم. برای اینکه ظرف کمتری کثیف بشه من ظرفم رو روی ترازو قرار میدم و صفرش میکنم و مقدار 50 گرم آرد سفید قنادی برمیدارم. از اونجایی که الک حریر من دهانش بزرگتر از ظرفمه، با استفاده از لیوان من میبینید که گذاشتم و شروع میکنم به الک کردن. اینجوری هیچ آردی به اطراف پاشیده نمیشه و بهترین کیفیت رو با استفاده از الک به دست خواهیم آورد. 15 گرم نشاسته ذرتمون رو به آرد اضافه میکنم و الکش میکنم. از اونجایی که دونه های نشاسته ذرت ریزتره نیازی نیست با الک حریر این کارو بکنیم. همونطور که میبینید بیکینگ پودرمونم که 1/2 قاشق چایخوری بود اضافه کردم. این مواد رو کاملا مخلوط میکنم با هم و بهتره که این مواد رو 2 تا 3 بار الک کنید. من اینجوری الکش میکنم که ظرفای بیشتری کثیف نشه، همینم افاقه خواهد کرد. الک کمک میکنه دانه های آرد از هم باز بشن و بافت لطیفه ما سبکتر بشه. ابعاد سینی من 25 در 35 سانتی متر هستش. با استفاده از کاغذ روغنی ما باید این سطح رو کاور کنیم. ترجیحاً از کاغذ روغنی که جنس مرغوبی داشته باشه استفاده کنید و با استفاده از خطکش برش بزنید و سطح براق کاغذ روغنی باید به سمت بالا باشه و سطح مات به سطح سینی چسبیده باشه. ابزار قنادی که من باش دایره ها رو ایجاد میکنم 5.5 سانتی متر و معادل 2 اینچ هستش. خب من شروع میکنم از سطح مات کاغذ روغنی شروع میکنم به کشیدن دایره ها. باید 2 سانت از بغل و 2 سانت از گوشه ها فاصله باشه. میتونید این کار رو هم انجام ندید، ولی اگه شما مبتدی هستید و میخواید مطمئن بشید موقع پایپ کردن این شیرینی فاصله ها رو درست رعایت کردید، بهتره که اینا رو بکشید پشت این کاغذ روغنیمون. همونطور که میبینید من دایره ها رو ایجاد کردم و میذارم پشت سینی و از نزدیک دایره ها کامل مشخصن ولی تو ویدیو مشخص نیست. خب اونو توی فریزر قرار میدم تا کاملا سرد بشه و بعد فرمو روی درجه 180 درجه میذارم تا گرم بشه. در فرهای گازی 20 درجه این دما بیشتر خواهد بود. همونطور که گفتم به 2 تا تخم مرغ کاملا سرد نیاز داریم که وزن هر کدوم با پوست معادل 60 تا 65 گرم هستش. زرده و سفیده رو از هم جدا میکنم. همونطور که میبینید زرده ها رو توی کاسه قرار میدم و سفیده ها رو در کاسه‌ای که قراره با هم اونو بزنیم میریزم. بهتره که همیشه در ظرفی جداگانه تخم مرغ ها رو بشکنیم که اگر تخم مرغ تازه نبود و لکه‌ای بود بتونیم اونو دور بندازیم. تخم مرغ دومی هم به همین صورت زرده رو جدا میکنم و سفیده رو به ظرف سفیده منتقل میکنم. ظرف سفیده باید کاملا خشک و عاری از چربی باشه و مطمئن باشیم در سفیده هامون لکه‌ای از زرده نباشه وگرنه این پف لازم رو نخواهد کرد. در ویدیوهای آموزشی قبلی من تذکر دادم که برای از بین بردن بوی تخم مرغ بهتره که این نطفه ها رو حتما سوا کنید، چون کمک شایانی به رفع بوی زخم تخم مرغ خواهد کرد. و همونطور که می‌بینید من از دو طرف تخم مرغ اینا رو سوا میکنم و دور میندازم.
نصف شکر دانه ریزمون رو به زرده های تخم مرغ اضافه میکنیم و با استفاده از این ویسک های دستی شروع میکنم به هم زدن. شما میتونید با دستگاه هم این کارو بکنید، ولی خب بعد از اون باید پره ها رو کاملا بشورید یا باید بعد از مرحله سفیده این کارو انجام بدید، چون پره ها برای سفیده باید کاملا عاری از چربی باشه. حدوداً 2 دقیقه هم بزنید کاملا جواب میده و شیرینی کاملا درست و اصولی پف میکنه. همونطور که میبینید زرده ها کرمی شد. خب تو این فاصله میام همزن رو روشن میکنم. روی درجه 1 برای من خیلی زیاده، ممکنه برای شما لازم باشه رو درجه 2 یا 3 کار بکنید، بستگی به مارک همزنتون داره. همونطور که میبینید بعد از 30 ثانیه 1/3 شکر دانه ریز رو به این مجموعه اضافه میکنم و شروع میکنم به هم زدن. بهتره که شکرها رو یک جا به ظرف سفیده اضافه نکنیم و بعد از 20 ثانیه مرحله 1/3 دوم رو میریزم و دوباره 20 ثانیه تقریبا میزنم و باقی شکرها رو در 20 ثانیه بعدی اضافه میکنم. اینجوری خیلی بهتر پف میکنه و حجیم میشه. برای بهتر مخلوط شدن سفیده با شکر حتما باید این فضا و زمان رو بدیم که 1/3 با سفیده مخلوط بشن. مرحله آخرم که ریختم و اونقدر این کار رو ادامه میدیم و میزنیم تا به مرحله استیف پیک برسیم که وقتی ظرف رو برمیگردونیم سفیده ها اصلا چپه نمیشن. و بعد از اون زرده تخم مرغ 1/3 رو مخلوط میکنم، از کناره ها میگیرم و به سمت وسط میام. خیلی آهسته باید این کار رو انجام بدید چون در پف این شیرینی کاملا مؤثر هست و باید مطمئن بشیم که کاملا مخلوط شده. خب 1/3 دومم میریزم. همیشه آهسته آهسته بزنید که مواد در اصطلاح جام نکنه و کاملا از کناره ها دورگیری باید بکنیم. این مرحله دوم زردن هم همونطور که میبینید به آهستگی هم میزنم. من کمی فیلمو به خاطر حوصلتون سر نره تندتر کردم. مرحله آخرم همونطور که میبینید با استفاده از لیزک شروع میکنم به هم زدن. باید این مواد سفیده و زرده کاملا در هم حل بشه، ولی اونقدرم نزنید که پف این مواد بخوابه. خب بعد از اون آرد و نشسته و بیکینگ پودری که جداگانه الک کردیم و میاریم الک میکنیم توی خود مواد و آهسته شروع میکنیم به مخلوط کردن با استفاده از لیزک. همونطور که میبینید پله به پله میریزم و 2-3 دور میچرخونم و دوباره آرد مرحله بعد رو اضافه میکنم. اگر ویدئوی آموزشی من رو دوست داشتید لطفاً کلید لایک رو بزنید و اون رو با دوستانتون به اشتراک بگذارید. این کار کمک میکنه با انگیزه بیشتری برای شما تولید محتوا کنم. خب همونطور که میبینید آردمون رو کاملا با مواد سفید و زردمون مخلوط میکنیم و به سمت وسط میکشیم و فشار نمیدیم. میبینید خیلی آهسته همچین کیفیت و بافتی پیدا میکنه در انتها، یعنی تضمینی دیگه این شیرینی کاملا ترد خواهد شد. من از قیف‌های پلاستیکی یک بار مصرف استفاده میکنم و توی این ظرفم قرار میدم تا بتونم راحت‌تر مواد رو به قیف پلاستیکیمون منتقل کنیم. خب شروع میکنم مواد رو تا جایی که میشه توی قیفمون میریزیم. به آهستگی تمامی مراحل رو انجام بدید چون خیلی مهمه. بعد از اینکه قیفمون پر شد با یک بستی اون رو میبندیم از بالا و باقی موادمون رو حتما توی یخچال قرار میدیم و اینجا رو به اندازه 1 سانتیمتر باز میکنیم، نه کمتر نه بیشتر. الان روی اون جایگاه هایی که نقاشی کردیم و از نزدیک من بهتر میبینمش و تو ویدیو زیاد نمایان نیست، شروع میکنم به پایپ کردن. یعنی دستمو ثابت نگه داشتم، نمیچرخونم و همینجور مواد رو میریزم تا سایز اون قالبی که طراحی کردم بشه. و باید حتما توجه داشته باشید این فضای 2 سانت تا 3 سانت بین شیرینی‌ها باشه، چون کمی شیرینی پهن میشه و توی سینی به اصطلاح کمی وا میره. برای همین سینی رو گفتم توی فریزر میگذاریم که اگر دستتون کنده و به نظر خودم تضمینی دیرتر وا میره، چون وقتی داخل فر میذاریم فر دماش خیلی بالاست و شوک دمایی باعث میشه اینا کمتر وا برن.
قله های تیزی که بر اثر پایپ کردن به وجود اومدن و با استفاده از انگشتم که با آب خیس کردم میخوابونم. حتما این کارو بکنید وگرنه این قله ها میسوزن و ظاهر زیبای لطیفه که سفید هستش رو خراب میکنه. خب با استفاده از پودر قند یا پودر شکری که آسیاب کردیم حتما روی تمام این شیرینی‌ها الک میکنیم و بعد از اون آماده است که بگذاریمش توی فر. فر برقیمون رو روی المنت بالا و پایین و درجه 160 درجه سانتیگراد تنظیم میکنم. برای فرهای گازی این دما باید 20 درجه بیشتر باشه و حدوداً 10 دقیقه زمان میدم تا این مرحله به عمل بیاد. از اونجایی که شیرینی لطیفه به سفیدش معروفه دقت میکنیم که روی شیرینی تا حدی پخته بشه و کمی هم ترک برداره که رنگش زیاد به کرمی یا زرد نکشه. البته شما سلیقه میتونید این کارو بکنید. و بعد از اینکه 10 دقیقه گذشت من المنت 160 رو از پایین روشن میکنم. حدود 6 دقیقه زمان دادم با المنت پایینم دوباره مغز پخت‌تر بشه و این در فرهای مختلف شاید متفاوت باشه. شما باید قلق فرتون رو داشته باشید. همونطور که میبینید کاملا سرد شدن. اینا رو از کاغذ روغنی جدا میکنم. طبیعیه که یه مقدار بچسبه به کاغذ روغنی و این اصلا مشکلی نیستش. برای خامه قندی من از خامه مینارین استفاده کردم. البته شما میتونید از خامه حیوانی هم استفاده کنید. به طور پیش‌فرض شیرین هستن و نیازی به اضافه کردن شکر اصلا نیستش. ما باید اینو حدوداً به حالت بستنی آب شده در بیاد. اصلا نیازی نیست از شب قبل بذاریم بیرون. من همیشه همون لحظه در میارم و یه چند دقیقه با قاشق تکه تکه میکنم و آبش میکنم. خب من کرونومتر رو میذارم و شروع میکنم به زدن. همونطور که میبینید کمی تکه های بلور یخ توش هستش. حالا در طول زدن این آب میشه. در زمان قدیم ما یه کاسه یخ میذاشتیم زیر ظرفمون که این خامه‌ای که داریم فرم میدیم به خاطر دمای محیط آب نشه. ولی با توجه به چربی خامه‌های امروزی دیگه نیازی به گذاشتن کاسه یخ نیست، مگر اینکه دست شما به شدت کند باشه و شما نیاز داشته باشید که این فضای زیر کاسه رو خنک نگهش دارید. خب حدوداً 4 دقیقه که میشه من دستگاه رو خاموش میکنم. واسه اینکه کیفیت دستگاهم بالاتر بره استراحت میدم و شروع میکنم به دورگیری خامه‌هایی که ممکنه این بغل هم نخورده باشه و کاملا همه رو به سمت وسط میارم که خنکی خودشون رو با هم حفظ بکنن و بعد یه 3 دقیقه زمان دادم تا اینا کاملا دستگاهم استراحت کنه، چون عمر دستگاه خونگی رو بالاتر میبره. و شروع میکنم به هم زدن. خامه تا زمانی که براقه یعنی فرم نگرفته اونقدر باید خامه رو بزنید، بسته به اون حجمی که دارید میزنیدم داره، چون معمولا مقدار 200 گرم تو 6 دقیقه زمان میخواد، ولی هر چقدر این مواد بیشتر بشه به دقایق بیشتری برای زدن نیاز داره. همونطور که میبینید خامه پوک شده و به اطراف پرتاب میشه. از ماسوره شکوفم استفاده کردم توی قیف پلاستیکی و شروع میکنم خامه ها رو به قیفمون انتقال دادن. اگر ماسوره نداشتید یا ماسوره ساده گردن داشتید هیچ مشکلی نیستش. میتونید فقط قیف رو برش بزنید به طول 1 سانتی متر و شروع کنید به پایپ کردن. خامه ها رو میبینید با فشار میذارم که هوای کمتری توی این قیف پلاستیکی بره و با استفاده از این بستا شروع میکنم به بستن بالای قیفمون که اینجوری مواد اصلا از این بالا خروج پیدا نکنه. پودر پسته تزیینیمون رو که گذاشتیم و برمیداریم و از وسط اون بسکویت لطیفمون شروع میکنیم به چرخوندن قیفمون به آرامی تا کمتر حباب بزنه. همینطور که میدید اینجا تمومش میکنم و یه دونه از این بسکویت ها رو روش قرار میدم و این قسمت انتهای تموم شده رو که ظاهرش زشتره رو میذارم توی پودر پسته و هم پوششش میدم و هم زیباتر میشه و دونه دونه این مراحل رو برای باقی هم انجام میدم. از وسط میام میچرخونم آهسته تا کاملا این روی بسکویت پر بشه. میبینید و روشو میگذارم و در پودر پسته میغلطونم این قسمت انتهایی رو. شیرینی لطیفه فوق‌العاده خوشمزه و تردمون آماده شد. علاقه‌مندا توی کامنت ها اعلام کنن. همونطور که می‌بینید ترک‌های ریز خیلی
قشنگ خورده و ظاهر بسیار زیبایی داره و بافتش هم وقتی که از وسط میشکافم همونطور که در ویدیو خواهید کاملا ترد و پوک هستش. امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت کافی رو برده باشید و براتون مفید باشه و امیدوارم در ویدیوهای بعدی شما را ببینم. خدا نگهدار. Thanks for watching. I hope to see you in the next video. Love you. Bye bye.